سویلای برای جشن عروسی خواهرزاده‌اش داره میره و سرماز خانم شاکی میشه که چرا به من نگفته بودی. وقتی آذرخش بهش میگه انگار حافظت رو دوباره داری از دست میدی، سرماز خانم ناراحت میشه و گیر میده به آذرخش و با هم دیگه جر و بحثشون میشه. هرچی آذرخش میگه مامان تو رو خدا بسه این بحث رو ببندیم، باز ادامه میده و ناراحت میشه و از خونه قهر میکنه میذاره میره بیرون. باشاک وقتی تلفنی از فاطمه میشنوه که برای شب چه برنامه‌ای دارن، میگه من نمیام. ما روی کاغذ زن و شوهریم. من یه برنامه دیگه‌ای برای خودم دارم با دوستام. سالگین وقتی آشپزیش تموم میشه برای هرس دادن چیمن میگه اینجا کثیفه. ما میخوایم اینجا رو مرتب کنیم. سرماز خانم به چیمن زنگ میزنه و میگه من قهر کردم و اومدم یه جایی بیرون هستم. به تنها کسی که میتونستم زنگ بزنم تویی. سالگین وقتی ماجرا رو میشنوه شروع میکنه به حرف زدن پشت سر آذرخش. چیمن میگه لطفاً پشت سر مادرم صحبت نکنین و با امیر میرن دنبال مادر بزرگش. نورسما داره با الهامی پروژه‌ش رو میچینه و اصیلم میاد از الهامی تعریف میکنه و میگه هر کی یه همچین کسی رو از دست بده باید پیش خودش بشینه فکر کنه که من چی رو از دست دادم. چیمن و امیر میرن دنبال سرماز خانم و از کنار ساحل میبرنش. چیمن هم به مادرش خبر میده. سالگین با سرماز خانم خیلی جور شدن و با همدیگه میگن و میخندن. کم کم مهموناشون که نیلای و نورسما و عبدالله خان هستن هم میرسن. اصیل طبق قرارشون اومده جلوی خونه آذرخش که ببرتش بیرون. ولی آذرخش میگه نمیتونم بیام بیرون، کسی نیست که از کمال نگهداری کنه. اصیل هم تصمیم میگیره که پیتزا بخره و توی خونه با هم صحبت کنن. باشاک با دوستاش رفته رستوران و وقتی فاتح پیش زنگ میزنه یه جوری وانمود میکنه که انگار حرفای عاشقونه داره بینشون رد و بدل میشه. سر شام خونه چیمن یکم همه با هم دیگه گپ میزنن و سالگیم از بزرگ کردن بچه صحبت میکنه و امیر میگه چیمن عزیز دل منه، قول میدم هیچ وقت ناراحتش نکنم. نیلای میگه آبجی سالگیم به نظرم از رقابت خودتو بکش کنار. آذرخش و اصیل دارن یکم با هم گپ میزنن و اصیل میگه از عمر حرف نمیزنی. در واقع ترک زندگی تو از همونجاست. تو یه ایدئال ذهنی برای خودت چیدی و نمیخوای از اون بزنی بیرون. تا کانالو عوض نکنی زندگی عوض نمیشه. عمر داره میره بیرون از خونه که یکم هوا بخوره و باده بهش شک میکنه و تعقیبش میکنه. عبدالله خان موقع خواب راجع به گپ زدنش با آسوده صحبت میکنه و سالگیم یکم حسودیش میشه ولی میخواد بروز نده. وقتی باشاک برمیگرده خونه فاتح میفهمه که اون دوستش رو آورده و یکم عصبانی میشه و با هم کلکل میکنن و میخوابن. آذرخش بعد از رفتن اصیل روی مبل دراز کشیده و داره گریه میکنه که عمر زنگ در خونش رو میزنه. باده که تعقیبش کرده بوده پیش خودش میگه حالا که اومدی پیش زن سابقت پشیمونت میکنم. گوشیشو در میاره و از ورود عمر به خونه آذرخش فیلم میگیره. عمر وقتی که این همه درموندگی آذرخشو از اتفاقاتی که افتاده رو میبینه میره کنارش میشینه و شروع میکنه به دلداری دادنش و میگه من هستم. بعدم همدیگر رو میبوسن. صبح سالگیم دوست باشاک رو توی راهرو با لباس خواب میبینه و هول میشه و بهش میگه دختر این چه وضعیه اومدی؟ دوست باشاک میگه اومده بودم آب بخورم. سالگیم وقتی میره توی اتاق خودشون نمیذاره عبدالله خان بیاد بیرون و عملاً مرده رو توی اتاق زندانی میکنه. باشاک هم از دوستش متوجه میشه که چه اتفاقی افتاده بوده و وقتی فاتح میفهمه یکم ناراحت میشه و میگه الان سالگیم خانم میاد سر ما غر میزنه. باشاک میره برای خودش قهوه بریزه و سالگیم یکم راجع به دوستش باهاش غرغر میکنه و باشاک میگه به خاطر لباسش نمیتونین بهش برچسب بزنین، چیزی نشده که. بعدم با این وضعیتی که این همه چیز هر روز صبح درست میکنین کم کم چاق میشین. میخواین آشپزخونه رو اجاره بدین. دیروزم که دختره تازه ازدواج کرده بود بلند شدین رفتین توی خونش. ولی این سیستمای خسته کردن شما روی چیمن اثر نمیکنه. باده وقتی از خواب بیدار میشه میبینه که تازه عمر صبح اومده خونه. سر صبحونه خونه عبدالله خان یکم راجع به دوست باشاک بحث میکنن و یکم راجع به مهمونی دیشب. سالگیم میگه باید آذرخش رو دعوت کنیم امشب بیاد اینجا. بچه‌هامون ازدواج کردن. زنه همه رو از دور خودش فراری داده. باید بیاد بشینیم اینجا با هم حرف بزنیم. بعدم موقع قهوه خوردن به آذرخش زنگ میزنه و دعوتش میکنه. وقتی نیلای میفهمه که سالگیم میخواد بره شرکت و برای عبدالله خان غذا ببره و آسودرم اونجا ببینه
متوجه حسادت سالکین میشه و بهش میگه آسوده خانم ملکه شرکته. با بابام خیلی صمیمی بود. ما فکر میکردیم که اونا میخوان با هم ازدواج کنن. ولی تو ما رو سورپرایز کردی. الیف دوباره میره اصرار میکنه به نورسما که منم با تو بلندشم بیام شرکت. اصیل میخواد چیکار کنه؟ نورسما میگه یکم فاصله بده. من بدهکار شماها که نیستم خودمو انداختم این وسط. لطفاً کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کنین. آذرخش و عمر بچه‌شون رو بردن بیمارستان و تست دی ان ای رو انجام دادن که 14 روز دیگه جوابش مشخص بشه. عمر به آذرخش دلداری میده و میگه همه چیز درست میشه، مثل دیشب که واقعی بودیم. آذرخش میگه من نمیخوام در این باره حرف بزنم. تو یه مرد متأهل هستی، این بحث رو ببندیم. امشبم سالکیم زنگ زده که من برم خونه‌شون. نیلای میره شرکت پیش آسوده و راجب مادرش عذرخواهی میکنه. بعدم ازش میخواد که یه نفر رو به عابدین معرفی کنه که عابدین ازدواج کنه و مادر نیلای هم آدمی نیستش که بخواد به یه مرد متأهل گیر بده و عابدین از سرش بیفته. حاج الهامی داره برنامه‌ش رو ضبط میکنه و نورسما به اصیل میگه دیگه نمیتونم جلوی الیفو بگیرم. چون تو باهاش حرف نمیزنی همه چیزو تقصیر من انداخته. اصیل در جوابش میگه تو میخوای همه دوستت داشته باشن. ولی من از اون آدما نیستم. حواست جمع باشه. نخوای منو با الهامی امتحان کنی. نورسما میگه آها گفتم کی میخواد رک بشه. تو الهامی رو آوردی برای اینکه روی منو کم کنی. فکر کردی نفهمیدم؟ منم برای رو کم کنی تو قبول کردم. اصیل میگه میدونم رو کم کنیای تو رو دیدم نورسما و حالا میکشم کنار. تو حاشیه شنا کردن برات فایده نداره. بذار کارمونو بکنیم و دوستیمون رو ادامه بدیم. نورسما هم میگه موافقم. حاج الهامی وقتی برنامه‌اش تموم میشه میبینه هر دوشون به هم ریختن ولی علتش رو متوجه نمیشه. آسوده و عبدالله خان دارن با سگی که توی شرکت نگه میدارن بازی میکنن و میگن و میخندن. همون لحظه سالکین وارد میشه و این صحنه رو میبینه و حسابی حالش گرفته میشه. بعد از رفتن آسوده غذاها رو میده به عبدالله خان و میگه تو خونه که قهقههاتو نمیشنویم مگر اینجا خندت رو ببینیم و با قیافه گرفته میره. عبدالله خان فکر میکنه که سالکین به سگه حسودی کرده. باده میخواد برای شب برادر عمر رو دعوت کنه ولی از عمر میشنوه که اونا آذرخش رو دعوت کردن. فاتح وقتی وارد اتاق میشه و میبینه باشاک داره با دوست صمیمیش حرف میزنه غیرتی میشه و بهش گیر میده که نمیتونی با یه مرد دیگه اینطوری صمیمی صحبت کنی. باشاک میگه چرا به همه چی گیر میدی؟ طلاق میدیم راحت میشی. فاتح میگه باشه فردا اول وقت کارای طلاق رو شروع میکنی. 24 ساعت زنم هستی. تو این 24 ساعت سعی کن رفتار درست بکنی. دعواشون بیشتر از اینکه از خشم باشه از ترس از دست دادنه. هر دوشون پشیمون میشن اما غرور اجازه نمیده که کوتاه بیان. ازدواج فاتح و باشاک نه از روی عشق ناگهانی بوده نه سنتی. از منطق شروع شده و کم کم به شناخت و آرامش رسیده. عاشقانه پرهیجان نیست اما هر دو میدونن که بهترین انتخاب زندگیشونه. آذرخش میاد خونه عبدالله خان و با هم میشینن سر میز شام. سالکیم از مهمونی دیشب که خونه چیمن بوده صحبت میکنه و فاتح هم حال آذرخش رو میپرسه که خودتون خوبی؟ سالکیم میگه ای بابا این چه سوالیه میپرسی؟ همه گذاشتن از دور و برش رفتن. منم نخواستم تنها باشی. به هر حال ما یه خانواده ای. آذرخش میگه دعوتتون رو قبول کردم. دخترم هم سنش قد میده که برای خودش تصمیم بگیره. من جلوی دختر بزرگم هم البته نتونستم بگیرم که ازدواج نکنه. سر سفرتون نشستم ولی نه برای اینکه بی احترامیای زیر نقاب شوخیتون رو قورت بدم. همون موقع زنگ در زده میشه و باده داخل میشه. عبدالله خان میگه پس عمر کجاست؟ باده میگه عمر رو از من نپرسین. از این خانومی بپرسین که نشوندین سر سفرتون. این زن با شوهر من میخوابه. دیشب عمر رفته خونه این زن و تا صبح هم بیرون نیومده. فیلمی هم که گرفته بوده رو نشونشون میده. همه شوکه میشن و سالکین به آذرخش میگه ارزش داشت واسه 5 دقیقه هوس زندگی دیگران رو خراب کنی؟ در نگاه اول سالکیم و پنبه شبیه هم به نظر میرسن. اما پنبه مستقیم میجنگید و اغلب مخاطبا دوستش داشتن. در مقابل سالکیم مدرن‌تر بازی میکنه، راه مماشات رو خوب بلده،
لبخند میزنه، سکوت میکنه، اما نیش و کنایه هاش رو دقیق و حساب شده میزنه تا در نهایت همون چیزی رقم بخوره که خودش میخواد. سالکیم خودش رو خیلی باهوشتر از بقیه میدونه. فکر میکنه که همیشه یه قدم جلوتره. اما معمولاً درست همون لحظه‌ای که خیال میکنه بازی رو کنترل کرده رو دست میخوره. و حالا در پایان قسمت 122 وقتی آذرخش رو به خاطر یک هوس 5 دقیقه‌ای محکوم میکنه، سوال اینجاست: سالکین واقعاً از موضع اخلاق حرف میزنه یا از موضع قدرت؟ ممنون از نگاه زیباتون. خدا نگهدار تا بعد.